وین شهر سازها و رازها. شهری که وقتی اسمش رو میشنوی شاید اولین تصویری که به ذهنت بیاد کافه‌های مجلل و موسیقی کلاسیک باشه، ولی پشت این زیبایی شاعرانه یه واقعیت تاریک و هیجان انگیز خوابیده. وین بهشت جاسوس‌های دنیاست. اگه فکر می‌کنی اتریش همیشه یک کشور بی‌طرف و آروم بوده، با من همراه باش تا توی میدو تاریخ رو با هم ورق بزنیم و ببینیم چرا وین برای جاسوس‌ها جذاب شده. مگه تو این شهر چه اطلاعاتی وجود داره؟ چه کشورهای تو این بازی نقش اصلی رو بازی میکنن و اصلاً چجوریه که دولت اتریش نمیتونه با این جاسوس‌ها برخورد کنه؟ در انتهای ویدیو هم به سراغ یکی از حرفه‌ای ترین جاسوس‌های دو جانبه وین میریم و ببینیم این جاسوس حرفه‌ای چطور بعد از سالها جاسوسی فقط با یک جمله کوتاه اشتباه لو رفت. بعد از تموم شدن جنگ جهانی دوم، اتریش یک کشور شکست خورده و اشغال شده بود. 4 قدرت پیروز جنگ یعنی امریکا، شوروی، بریتانیا و فرانسه اتریش رو بین خودشون تقسیم کرده بودن. امریکایی یه گوشش بودن، روسا اون طرف، فرانسوی تو محل خودشون و بریتانیایی هم با پرچم خودشون. اما یه اتفاق عجیب افتاد. رهبران اتریش وقتی دیدن که تو آلمان شرقی و غربی داره جنگ سرد را میفته، شروع کردن به مذاکره با امریکا، حتی با روسیه. و نتیجه چی شد؟ سال 1955 یه معاهده خیلی مهم بین المللی تو وین امضا شد. طبق این پیمان 4 قدرت اشغالگر قبول کردند خاک اتریش خارج بشن به یه شرط. اتریش باید قول بده که همیشه بی‌طرف بمونه، یعنی نه عضو ناتو بشه، نه پایگاه نظامی خارجی تو کشورش باشه، نه تو هیچ جنگی طرف کسی رو بگیره. ولی پشت این بی‌طرفی وین کم کم به یه چیز عجیب تبدیل شد. وین شد یه هتل 5 ستاره برای جاسوسای دنیا. طبق گزارش بیشتر از 700 مأمور اطلاعاتی تو این شهر فعال هستن. تو کافه‌ها، تو سفارتخونه‌ها، حتی تو سالن‌های اپرا جاسوسا نقش دیپلمات، خبرنگار یا حتی موزیسین رو بازی میکنن. اینجا اطلاعات بیشتر از پول جابجا میشه. اینجا جنگ واقعی با تفنگ و بمب نیست، جنگ با ابزار جاسوسی، دستگاهشون و لبخندهای دروغینه. تو اتریش اگه جاسوسی یک کشور خارجی باشه و علیه خود اتریش اقدام نکرده باشه، قانونا تحت پیگرد قرار نمیگیری. این یعنی اگه یه مأمور اطلاعاتی روس بخواد درباره شرکت‌های آلمانی یا مقامات ایرانی تو وین اطلاعات جمع کنه، پلیس اتریش عملاً کاری بهش نداره. حالا ببینیم اصلا چرا اینقدر اطلاعات تو وین وجود داره که جاسوسا بتونن رد و بدل کنن. این شهر کوچک با حدود 2 میلیون نفر جمعیت تنها شهریه که مقر سازمان‌های متعدد بین‌المللی، سازمان‌هایی مثل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، سازمان توسعه صنعتی ملل متحد، دفتر سازمان ملل متحد در وین و سازمان اوپک، سازمان کشورهای صادرکننده نفت و 10 نهاد دیگه، همگی دفتر اصلی یا منطقه‌ایشون تو وینه. همه این سازمان‌ها پر از جلسات بهره‌مانه، مذاکره‌های پنهانی و آدم‌های مهمی هستند که هر روز از این شهر رد میشن و جاسوس‌ها عاشق همین لحظه‌ها هستند. لحظه‌هایی که میتونن یه حرف یواش رو شنود کنن و یه لبخند اشتباه رو رمزگشایی کنن. قبل از اینکه ببینیم کدوم کشور رو بیشترین جاسوس تو وین دارد، اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. طبق گزارش سرویس اطلاعاتی اروپایی، 3 قدرت بزرگ همیشه پای ثابت بازی جاسوسی تو وین بوده. روسیه سابقه طولانی در جاسوسی تو وین داره. از زمان شوروی تا امروز افسر اطلاعاتی روس با عنوان دیپلمات وارد وین میشن که بعضیشون فقط ظاهر دیپلمات دارن اما در عمل افسر اطلاعاتی هستن. چین از طریق برنامه‌های علمی، بورسی‌های دانشگاهی و سرمایه‌گذاری زیرساختی نفوذ زیادی تو اروپا پیدا کرده و وین یکی از پایگاه‌های کلیدی این نفوذه. امریکایی هم حضور جدی تو وین دارن. بیشترین تمرکز امریکا زیر نظر گرفتن فعالیت‌های اقتصادی چین، فعالیت‌های روسیه، برنامه هسته‌ای ایران، کره شمالی، حتی اقدامات اتحادیه اروپا است. حالا بریم ببینیم این جاسوس‌ها چه جوری و با چه روش‌هایی جاسوسی میکنن.
گاهی با ابزارهای مخفی یا هک سیستم‌های آنلاین نشست ها رو شنود میکنن. شاید باورتون نشه ولی خیلی راحت کارمندای محلی رو تو سازمان‌های مورد نظرشون استخدام میکنن تا بتونن به اطلاعات اون سازمان نفوذ پیدا کنن. گاهی از زن یا مردای جذاب استفاده میکنن، ولی یا پیشنهاد مالی بهشون میدن یا حتی به تهدید جذبشون میکنن. فکر میکنی بهترین مکان برای تبادل اطلاعات این جاسوسا کجاست؟ کافه های وین. این جاسوسا تو کافه های مشهوری مثل کافه سنترال یا حتی وسط قهوه خونه های تاریخی وین دور هم جمع میشن و اطلاعاتشون رو با هم مبادله میکنن. با وجود اینکه این جاسوسا حرفه‌ای هستن و تجهیزات و روش‌های خاص خودشونو دارن، اما گاهی حرفه‌ای ترین ها هم لو میرن که در ادامه لو رفتن یکی از حرفه‌ای ترین هاشون رو میبینیم. اگر هم دوست دارید یه ویدئوی مخصوص هیجان انگیز در مورد جاسوسایی که لو رفتن ببینید و بدونید چه فیلم‌های سینمایی بر اساس جاسوسی هایی که تو وین اتفاق افتاده ساخته شده، تو کامنت ها بنویسید تا ویدئوشو برام بسازید. یکی از اون جاسوسای دو جانبه که اسمش تو اسناد رسمی منتشر نشده با اسم رمز ویولون زن خاموش شناخته میشه. یه مرد خوشگوش و عاشق موسیقی کلاسیک که هر روز ساعت 8 صبح میره یه کافه تو مرکز وین، یه قهوه میگیره، روزنامه میخوند و گاهی نوت موسیقی مینوشت. هیچکس شک نمیکرد که این مرد آروم مهمترین کانال اطلاعاتی بین شرق و غربه. فقط یه بار لو رفت وقتی یه جمله اشتباه تو اپرا گفت. اون برای مدت 8 سال به طور همزمان برای کاگبه یعنی سرویس اطلاعات شوروی و CIA یعنی سازمان اطلاعات امریکا اطلاعات را حتی بدل میکرد. مثلا اگه یه دیپلمات روس میخواست با آمریکا تماس بگیره، این مرد ترتیب جلسه رو میداد ولی همزمان اطلاعات جلسه رو هم به CIA اعلام میداد و هم با دستکاری به کاگبه، طوری که هر دو طرف فکر میکردن طرف اونا رو داره اما در واقع اون طرف برای خودش کار میکرد. تا اینکه یه شب تو سالن اپرای وین یکی از مامورای کاگبه یه جمله رمز ازش میپرسه. بعد از کدوم جهت میوزه؟ با اون بجن پاسخ درست کدی رو میده که فقط تو جلسه CIA استفاده میشده. جواب داد شرق همیشه سردتره. همین یه جمله کافی بود تا همه چی لو بره. کاگبه تو 48 ساعت ردش رو زد. CIA هم پیگیر شد و مامور شبانه ناپدید شد. بعضی میگن به سوئیس فرار کرد، بعضی میگن با یه هویت جدید توی دهکده زندگی میکنه، بعد دیگه هم میگن تو همون سالن اپرا تو ردیف آخر هنوز هم گاهی دیده میشه. اگه احیانا بیان رفتی حواست باشه اونی که داره به لبخند میزنه یا از کنار رد میشه ممکنه یه جاسوس حرفه‌ای باشه. اگه کنجکاوی و از این مدل ویدیوها رو دوست داری همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی.